به سخ است با لشگر افراس یاب، سپاه و سپه بد بدان روی آب. گریدون که فرمان دهد شهریار، سپه بگذرانم کنم کارزار. چون نام بر شاه ایران رسید، سر تاج و تختش به کیوان رسید. به یزدان پناهید و زو جست بخت، بدان تا به بار آیدان نود رخت. به شادی یکی نام پاسخ نوشت چو تازه بهاری در اردی بهشت که از آفریننده ی هور و جهاندار و بخشنده ی تاج و تو را جاودان شادمان با دل ز درد و بلا گشته آزاد دل همیشه به پیروزی و فرهی کلاه بزرگی و تاج مهی سپه بردی و جنگ را خواستی که بخت و هنر داری و راستی همی از لبت شیر بوید هنوز که زد بر کمان تو از جنگ توز همیشه هنرمند بادا رسیده به کام دل روشند از آن پس که پیروز گشتی به جنگ به کار اندرون کرد باید درنگ نباید پراگنده کردن سپاه به پیمای روز و برارایگاه که آن ترک بد پیش و ریمن است که هم بد نژاد است و هم بدتن است همان با کلاو هست و با دستگاه همی سر بر آورد ز تابند ما مکن هیچ بر جنگ جستن شتاب به جنگ تو آید خود افراسیاب گریدون که زین روی جیهون کشد همی دامن خیش در خون کشد نهاد از بر نام بر مهر خیش همان گه فرستاده را خواند پیش به دو داد و فرمود تا گشت باز همی تاختن در نشیب و فراز فرستاده نزد سیاوش رسید چون نام شاه ایران بدید زمین را ببوسید و دل شاد کرد زهر غم دل پاک آزاد کرد از آن نامی شاه چون گشت شاد، بخندید و نامه به سر برنهاد. نگه داشت بیدار فرمان اوی، نپیچید دل راز پیمان اوی. و از آن سو و گرسی و شوخ مرد بیامد بر شاه ترکان چو گرد، به گفتان سخنهای ناپاک و تلخ که آمد سپه سیاوش به بلخ. سپه کشت و رستم سپاهی گران، بسی نامداران و جنگاوران زهر یک زما بود پنجاه بیش سرفراز با گرزه گاو میش پیاده به کردار آتش بودند سپردار با تیر و ترکش بودند نپرد به ایشان عقاب یکی را سرندر نیاید به خواب سه روز و سه شب بود همزین نشان غمی شد سر و اسب گردن کشان از ایشان کسی را که خواب آمدی ز جنگش بدان دانگه شتاب آمدی به خفتی و آسود برخواستی به نوی یکی جنگ آراستی برا شفت چون آتش افراسیاب که چندین چگویی ز آرام و خواب به گرسی و زندر چنان بنگرید که گفتی میانش بخواهد برید یکی بانک برزد براندش ز پیش کجا خواست راندن بر او خشم خیش بفرمود که از نامداران هزار بخوانید و از بزم سازید کار سراسر همه دشت پرچین نهید به سغدندر آرایش چین نهید بدین به شادی گذر کرد روز چو از چشم شد دور گیتی فروز به خواب و به آرامش آمد شتاب به غلطید بر جامع افراسیاب چو یک پاس بگذشت از تیر شب چنان چون کسی راز گوید به تب خروشی بر آمد زفراسیاب بلرزید بر جای آرام و خواب پرستندگان تیز برخواستند خروشیدن و غلغل راستند. چو آمد به گرسی و سن آگهی که شد تیره دیهیم شاهن شهی به تیزی بیامد به نزدیک شاه و را دید بر خاک خفته براه. به راه. به بر در گرفتش، به پرسید زوی که این داستان با برادر بگوی. چنین داد پاسخ که پرسش مکن. مگو این زمان ایچ با من سخن بمان تا خرد باز یابم یکی به برگیر و سختم بدارندکی زمانی برآمد چو آمد به هوش جهان دیده با ناله و با خروش نهادند شم و برآمد به تخت همی بود لرزان به سان درخت بپرسید گر سیوز نام جوی که بکشا لب زین شگفتی بگوی. چنین گفت پرمای افراسیاب که هرگز کسی این نبیند بخواب. کجا چون شب تیره من دیدم، ز پیر و جوان نیز نشنیدم، بیابان پر از مار دیدم بخواب. جهان پر ز گرد آسمان پر عقاب زمین خشک شخی که گفتی سپهر دو تا جهان بود ننمود چهر سرا پرده من زده بر کران به گردش سپاهی ز کنداوران یکی باد برخاستی پر گرد درفش مرا و سر نگومسار کرد درفتی زهر سو یکی جوی خون سرا و پرده و خیمه گشتی نگون و آن لشکر من فزون از هزار بریده سران و تنفگنده خار سپاهی ز ایران چو باد دمان چه نیزه به دست و چه تیر و کمان همه نیزه هاشان سرا برده بار و آن هر سواری سری در کنار بر تخت من تاختندی سوار سیه پوش و نیزه بران صد هزار برانگیختندی ز جای نشست مرا تاختندی همی بسته دست نگه کردمی نیک هر سو بسی ز پیوسته پیشم نبودی کسی مرا پیش کابوس بردی دوان یکی باد سر نام بر پهلوان یکی تخت بودی چو تابند ماه نشسته بر او پور کابوس شاه دو هفته نبودی و را سال بیش چو دیدی مرا بسته در پیش خیش دمیدی به کردار قرند میغ میانم به نیم کردی به تیغ خروشیدمی من فراوان ز درد مرا ناله و درد بیدار کرد بدو گفت گرسی و از این خواب شاه نباشد جز از کامه نیک خواه. همه کام دل باشد و تاج و تخت، نگون گشته بر بدسگال تو بخت. گزارنده خواب باید کسی که از دانش اندازه دارد بسی. بخانیم بیدار دل موبدان، از اخترشناسان و از بخردان، هران کس کزین دانش آگه بود، پراگنده گر بردر شه بود، شدندن جمن بر در شهریار بدان تا چرا کردشان خواستار به و سزاوار بنشاند پیش سخن راند با هر یک از کم و بیش چنین گفت با نام بر موبدان که ای پاک دل نیک پی بخردان گر این خواب و گفتار من در جهان ز کس بشنوم آشکار و نهان یکی را نمانم سر و تن به هم اگر زین سخن بر لبا دم ببخشیدشان بیکران زر سیم، بدان تا نباشد کسی زو ببیم. از آن پس بگفتان چه در خواب دید، چو موبد ز شاهان سخنها شنید، به ترسید و از شاه زنهار خواست، که این خواب را کی توان گفت راست؟ مگر شاه با بنده پیمان کند زبان را به پاسخ گروگان کند که از این در سخن هرچه داریم یاد گشاییم بر شاه و یابیم داد به زنهار دادن زبان داد شاه که از آن بد از ایشان نبیند گناه زبان آوری بود بسیار مغز کجا برگشادی سخنهای نغز چنین گفت که از خواب شاه جهان به بیداری آمد سپاهی گران یکی شاهزاده به پیشندرون جهان دیده با وی بسی رهنمون بر آن تال او را گسی کرد شاه که این بوم گردد به ما بر تباه اگر با سیاوش کند شاه جنگ چودیبه شود روی گیتی به رنگ زه ترکان نماند کسی پارسا غمین گردد از جنگ او پادشا وگر او شود کشته بر دست شاه به توران نماند سر و تاج و گاه سرا سر پراشوب گردد زمین زه بهر سیاوش به جنگ و بکین به دانگاه یاد آیدت راستی که ویران شود کشور از کاستی جهاندار گر مرغ گردد بپر بر این چرخ گردان نیابت گذر بر اینسان گذر کرد خواهد سپیر گهی پرز خشم و گهی پرز میر غمی شد چو بشنید افراسیاب نکردیچ بر جنگ جستن شتاب بگر گرسی از آن رازها برگشاد نهفته نه سخنها بسی کرد یاد که من به جنگ سیاوش سپاه نرانم نیاید کسی که نخواه نه او کشته آید به جنگ و نه من برا ساید از گفتگو انجمن نه کابوس خواهد من نیز کین نه آشوب گیرد سراسر زمین به جای جهان جستن و کارزار مبادم بجز آشتی هیچ کار فرستم به نزدیک او سیم و زر همان تاج و تخت و فراوان گهر مگر کین بلا هاز من بگذرد که ترسم ربانم فرو پجمورد چو چشم زمانه بدوزم به گنج سزد گر سپهرم نخواهد رنج نخواهم زمانه جزان کو نوشت چنان زیست باید که یزدان سرشت چو بگذشت نیمی گردان سپهر درخشنده خورشید بنمود چهر بزرگان به درگاه شاه آمدند پرستنده و با, با کلاه آمدند یکی انجمن ساخت وا بخردان هوشیوار و کاراز ردان به چنین گفت که از روزگار نبینم همی بهر جز کارزار بسا نامداران که بر دست من تبه شد به جنگ انجمن وسی شارستان گشت بیمارستان وسی بوستان نیز شد خارستان بسا باغ کان رزمگاه من است به هر سو نشان سپاه من است ز شهر شهریار جهان همه نیکوی باشدان در نهان نزاید به هنگام در دشت گور شود بچه باز را دیده کور نپرد ز پستان نخچیر شیر شود آب در چشمه خیش غیر شود در جهان چشمه آب خشک نگیرد به ناف درون بوی مشک ز کجی گریزان شود راستی، پدید آید از هر سوی کاستی. کنون دانش و داد یاد آوریم، به جای غم و رنج داد آوریم. برا ساید از ما زمانی جهان، نباید که مرگ آید از ناگهان. دو بهر از جهان زیر پای من است، به ایران و توران سرای من است، نگه کن که چندین ز بیارند هر سال باژ گران گریدون که باشید هم داستان در رستم فرستم یکی داستان در آشتی با سیابوش نیز بجویم فرستم بیانداز چیز سران یک به یک پاسخ راستند همی خوبی و راستی خواستند که تو شهریاری و ما چون رهی بر آن دل نهاده که فرمان دهی همه باز گشتند سر پر داد نیامد کسی را غم و رنج یاد بگرسی و بزن چنین گفت شاه که بپسیج کار و بپیمای راه به زودی بساز و سخن را میست زلش گزین کن سواری دویست به نزد سیابوش برخواسته زهر چیز گنجی بیا راسته از اسپان تازی به زرین ستام ز شمشیر هندی به زرین نیام یکی تاج پرگوهر شاهوار ز گستردنی صد شتربار بار غلام و کنیزک ببر هم دویست بگویش که با تو مرا جنگ نیست بپرسش فراوان و او را بگوی که ما سوی ایران نکردیم روی زمین طالب رود جیهون مراست به سقدیم و این پادشاهی جداست همان است که از تور و سلم دلیر زبر شد جهان آن کجا بود زیر از ایرج که بر بیگنه کشته شد ز مغز بزرگان خرد گشته شد ز توران به ایران جدایی نبود که با کین و جنگ آشنایی نبود ز یزدان بران گونه دارم امید که آید درود و خرام و نوید برانگیخت از شهر ایران تو را که بر مهر دید از دل ایران تو را به وقت تو آرام گیرد جهان شود جنگ و ناخوبی اندر نهان چو گرسی و ساید به نزدیک تو دبار آیدان رای تاریک تو چنانچون به گاه فریدون گرد که گیتی ببخشش به گردان سپرد ببخشیم و آن رای باز آوریم ز جنگ و زکین پای باز آوریم تو شاهی و با شاه ایران بگوی مگر نرم گردد سر جنگ جوی سخنها همیگوی با پیلتن به چربی بسی داستان ها بزن بر این هم نشان نزد رستم پیام پرستنده و اسب و زرین ستام به نزدی که او همچنین خواسته ببر تا شود کار پیراسته جز از تخت زرین که او شاه نیست تن پهلوان و نزدرگاه نیست بیاورد گرسی آن خواسته که روی زمین زو شدار راسته دمان طالب رود جیهون رسید ز گردان فرستاده ای برگزید بدان تا رساند به شاه آگهی که گرسی و آمد بدان فرهی به کشتی به یک روز بگذاشت آب بیامد سوی بلخ دل پرشتاب فرستاده آمد به درگاه شاه بگفتند، گرسیوز آمد به راه سیاوش گو پیلتن را بخاند و از این داستان چند گونه براند چو گرسیوز آمد به درگاه شاه بفرمود تا برگشادند راه سیاوش ورادید بر پای خواست بخندید و بسیار پوزش بخواست ببوسید گرسیب از از دور خاک، رخش پرز شرم و دلش پرز باک، سیابوش بنشاندش زیر تخت، از افراسیابش بپرسید سخت، چو بنشست گرسیب از از گاه نو، بدیدان سر و افسر شاه نو، درستم چنین گفت که افراسیاب چو از تو خبر یافتن در شتاب، یکی یادگاری به نزدیک شاه فرستاد با من کنون در براه. بفرمود تا پرده برداشتند، به چشم سیابوش بگذاشتند. ز دروازه شهر تا بارگاه درم بود و اسب و غلام و کلا. کس اندازه نشناختان را که چند، ز دینار و از تاج و تخت بلند، غلامان همه با کلاه و کمر پرستنده با یاره و توق زر پسند آمدش سخت بکشاد روی نگه کرد و بشنی پیغام اوی تهمتن به دو گفت یک هفته شاد همی باش تا پاسخ خاریم یاد بدین خواهش اندیشه باید بسید همان نیز پرسیدن از هر کسی. چو بشنید گرسی وز پیش بین، زمین را ببوسید و کرد آفرین. یکی خانه او را بیا راستند به دیباب و خالیگران خواستند. نشستند بیدار هر دو به هم، سگالش گرفتند بر بیش و کم، از آن کار شد پیلتن بدگمان، گمان، کزانگون گرسی و آمد دمان تلایز هر سو برون تاختند تا چنان چون برساختند. سیابش به بایست برساختند سیاوش ز رستم بپرسید و گفت که این راز بیرون کنید از نهفت که این آشتی جستن از بحر چیست نگه کن که تریاگ این زهر چیست ز پیوسته خون به نزدیک اوی ببین تا کدامند صد نامجوی گروگان فرستد به نزدیک ما کند روشن این رای تاریک ما نباید که از ما غمی شد زبیم همی تبل سازد به زیر گلیم چو این کرده باشیم نزدیک شاه فرستاده باید یکی نیکخواه برد زین سخن نزد او آگهی مگر مغز گرداند از کین تهی چنین گفت رستم که این است رای جز این روی پیمان نیاید به جای به شبگیر گر سیوز آمد به در چنان چون بود با کلاه و کمر بیامد به پیش سیابش زمین ببوسید و بر شاه کرد آفرین سیابش به دو گفت که از کار تو پرندیشه بودم ز گفتار تو. کنون رای یک سر بران شد درست که از کینه دل را بخواهیم شست. تو پاسخ فرستی به افراسیاب که از کین اگر شد سرد پر شتاب کسی کو ببیند سرانجام بد ذکردار بد بازگشتن سزد. دلی که از خرد گردد آراسته، یکی گنج گردد پر از خواسته. اگر زیر نوشندرون زهر نیست، دلت راز رنج و زیان بر نیست، چو پیمان همی کرد خواهی درست، که آزار و کینه نخواهیم جست، ز گردان که رستم بداند همی، کجا نامشان بر تو خاند همی، بر من فرستی به رسم نوا که باشد به گفتار تو بر گواه و دیگر ز ایران زمین هرچه هست که آن شهرها را تو داری به دست پردازی و خود به توران شوی زمانی ز جنگ و زکین بغنوی نباشد جز از راستی در میان به کینه نبندم کمر برمیان فرستم یکی نامه نزدیک شاه مگر باشتی باز سپاه، سپا. برفگند گرسی وزن در زمان، فرستاده ای چون حجبر دمان، بدو گفت خیره من سر بخواب، برو تازیان نزد افراسیاب، بگویش که من تیز بشتافتم، همی هرچه جستم همه یافتم. گروگان همی خواهد از شهریار، چو خواهی که برگردد از کارزار. فرستاده آمد به دادش پیام ز شاه و ز گرسی و ز نیک نام چو گفت فرستاده بشنید شاه فراوان به پیچید و گم کرد راه همی گفت صد تنز خیشان من گریدون که کم گردد از انجمن شکستن در آگد بدین بارگاه نماند بر من کسی نیک خواه و گویم از من گروگان مجوی دروغ آیدش سر به سر گفت و گوی. فرستاد باید بر او نوا اگر بی گروگان ندارد روا برانسان که رستم همین نام برد زخیشان نزدیک صد برشمرد بر شاه ایران فرستادشان بسی خلعت و نیکوی دادشان بفرمود تا کوس با کرنای زدند و فروهشت پرده سرای بخارا و سغد و سمرقند و چاچ سپیجا و آن کشور و تخت آج توهی کرد و شد با سپه سوی گنگ بهانه نجست و فریب و درنگ چو از رفتنش رستم آگاه شد روانش ز اندیشه کوتاه شد به نزد سیاوش بیامد چو گرد شنید سخنها همه یاد کرد. به دو گفت چون کارها گشت راست چو گرسی باز بازگردد رواست. به فرمود تا خلعتا راستند. سلیح و کلاه و کمر خواستند، یکی اسب تازی به زرین ستام، یکی تیغ هندی به زرین نیام، چو گرسی و آن خلعت شاه دید تو گفتی مگر بر زمین ماه دید بشد با زبانی پر از آفرین تو گفتی مگر بر نبردد زمین سیاوش نشست از بر تخت آج بیا ویخت بر سر آج تاج همین رای زد با یکی چرب گوی کسی کو سخن را دهد رنگ و بوی زلشکر همی جوست گردی سوار که با او بسازد دم شهریار چنین گفت با او گوه پیلتن که از این در یارد گشادن سخن همان است کابوس کس پیش بود ز تندی نکاهد نخواهد فزود مگر من شوم نزد شاه جهان کنم آشکارا بروبر نهان به زمین گر تو فرماندهی ز رفتن نبینم همی جز بهی به سیابش ز گفتار او شاد شد حدیث فرستادگان باد شد سپهدار بنشست و رستم به هم سخن راند هر گونه از بیش و کم بفرمود تا رفت پیشش دبیر نوشتن یکی نامه‌ای بر حریر نخست آفرین کرد بر دادگر او دید نیروی و فر و هنر خداوند هوش و زمان و مکان خرد پربراوند همی با روان گذر نیست کس راز فرمان او کسی کو بگردد ز پیمان او ز گیتی نبیند مگر کاستی بدو باشد ابزونی و راستی از او باد بر شهر یا آفرین، جهاندار و از نامداران گزین رسیده به هر نیک و بد رای او ستون خرد گشته بالای او رسیدم به بلخ و به خرم بهار همه شادمان بودم از روزگار ز من چون خبر یافت افراسیاب سیاه شد به چشمندرش آفتاب بدانست کشکار دشوار گشت جهان تیره شد وقت او خار گشت بیامد برادرش با خاسته بسی خوب رویان آراسته که زنهار خواهد ز شاه جهان سپارت به دو تاج و تخت مهان بسنده کند زین جهان مرز خیش بداند همی پایه و عرض خیش از ایران زمین بسپرد تیر خاک، بشوید دل از کینه و جنگ پاک. زخیشان فرستاد صد نزد من بدین خواهش آمد گبه پیلتن، او را ببخشد ز مهرش سزاست، که بر مهر او چهر او بر گباست. چو بنوشت نامه، یل جنگ جوی سوی شاه کابوس بنهاد روی. و آن روی گرسی سیوز نیک خواه، بیامد بر شاه توران سپاه همه داستان سیاوش بگفت که او را شاهان کسی نیست جفت ز خوبی دیدار و کردار او ز هوش و دل و شرم و گفتار او دلیل و سخنگو و گرد و سوار تو گویی خرد داردن در کنار بخندید و با او چنین گفت شاه که چاره به از جنگ ای نیک خواه و دیگر کزان خوابم آمد نهیب زبالا بدیدم نشان نشیب پر از درد گشتم سوی چاره باز بدان تا نبینم نشیب و فراز به گنج و درم چاره آراستم کنون شد برانسان سان که من خواستم و از آن روی چون رستم شیر مرد بیامد بر شاه ایران چو گرد، به پیش اندر آمد به کش کرده دست، بر آمد سپه بد ز جای نشست. بپرسید و بگرفتشن در کنار، ز فرزند و از گردش روزگار، ز گردان و از رزم و کار سپاه و آن تا چرا بازگشت و راه. نخست از سیابش زبان برگشاد ستودش فراوان و نامه بداد چون نامه بر او خواند فرخ رخ شهریار جهان شد چقیر به رستم چنین گفت گیرم که اوی جوان است و بد نارسیده به روی تو نیستن در جهان سر به سر به جنگ از تو جوگند شیران هنر ندیدی بدی افراسیاب که گم شد ز ما خرد و آرام و خواب مرا رفت بایست کردم درنگ مرا بود با او سری پرز جنگ نرفتم که گفتند زی در مرو به من تا بسیچت جهاندار نو چو با دفره ای زدی خواست بود مکافات بدها بدی خواست بود شما را بدان مردری خواسته بدان گونه برشد دلاراسته، کجا بستد از هر کسی بیگناه بدان تا بپیچیدتان دل ز راه به صد ترک بیچاره با بد نژاد که نام پدرشان ندارید یاد کنون از گروگان کی اندیشد او همان پیش چشمش همان خاک کو شما گر خرد را بسیچید کار، نه من سیرم از جنگ و از کارزار. به نزد سیاوش فرستم کنون یکی مرد پردانش و پرفسون، به فرمایمش کاتشی کن بلند، به بند گران پای ترکان ببند. بر آتش بنه خواسته هرچه هست، نگر تا نیازی به یک چیز دست. پس بستگان را بر من فرست که من سر به خواهم تنشان گسست تا با لشکر خیش سر پرز جنگ برو تا به درگاه او بیدرنگ همه دست بکشای تا یک سره چو گرگندر آگد به پیش بره چو تو, تو سازگیری بد آموختن سپاهت کند غارت و سوختن بیاید به جنگ تو افراس یاب چو گردد بر او ناخوش آرام و خواب تهمتن به دو گفت که ای شهریار دلت را بدین کار غمگین مدار سخن بشنو از من تو ای شه نخوست پسان گه جهان زیر فرمان توست تو گفتی که بر جنگ افراسیاب مران تیز لشکر بران روی آب. بمانی تا او بیاید به جنگ که او خود شتاب آورد بیدرنگ. ببودیم یک چند در جنگ سوست در آشتی او گشاد از نخوست. کسی کاشتی جوید و سور و بزم ننیکو و بد پیش رفتن به رزم. و دیگر که پیمان شکستن زشاه شاه نباشد پسندیده ی نیک خوا. چو پیروز بودی به جنگ، برفتی به سان دلاور پلنگ، چه جستی جز از تخت و تاج و نگین، تناسانی و گنج ایران زمین، همه یافتی جنگ خیره مجوی، دل روشنت باب تیره مشوی، گرف راسیاب این سخنها که گفت، به پیمان شکستن بخواهد خواهد نهفت، هم از جنگ جستن نگشتیم سیر، به جای است شمشیر و چنگال شیر. ز فرزند پیمان شکستن مخواه، مکن آنچنان در خورد با کلا. نهانی چرا گفت باید سخن، سیاوش ز پیمان نگردد زبون. و از این کار کندی کرده است شاه، برا شوبد این نام بر پیشگاه. چو کابوس بشنید شد پرز خشم براشفت شفت زنکار و بکشاد چشم به رستم چنین گفت شاه جهان که ایدون نماند سخن در نهان که این در سر او تو افگنده ای چنین بیخ کین از دلش کنده ای تناسانی خیش جستی بر این نه افروزش تاج و تخت و نگین توی در بمان تا سپهدار توس ببندد بر این کار بر پیل کوس. من اکنون هیونی فرستم به بلخ، یکی نامی با سخنهای تلخ، سیاوش اگر سرز پیمان من بپیچد، نیاید به فرمان من، به توس سپه بد سپارت سپاه، خود و ویژگان باز گردد به راه. ببیند هر هرچند در خرست، گر او را چنین داوری در سر است. غمی گشت رستم و آواز گفت که گردون سر من بیارد نهفت. اگر توس جنگی تر از رستم است، چنان دان که رستم زگیتی کم است. به گفته اینو بیرون شد از پیش اوی، پر از خشم چشم و پراجنگ روی. همان در زمان توس را خواند شاه، به فرمود لشکر کشیدن به راه، چو بیرون شد از پیش کابوس توس، به فرمود تا لشکر و بوق و کوس بسازند و آرایش ره کنند، و از آن رزمگه راه کوته کنند. هیونی بیاراست کابوس شاه به فرمود تا باز گردد به راه نویسنده نامه را پیش خواند به کرسی زرپیکرش برنشاند یکی نام فرمود پرخشم و جنگ زبان تیز و رخسار چون بادرنگ نخست آفرین کرد بر کردگار خداوند آرامش و کارزار خداوند بهرام و کیوان و ماه خداوند نیک و بد و فر و جا به فرمان اوی است گردان سپهر از او باز گسترده هر جای میر تو را ای جوان تندرستی و بخت همیشه بماناد با تاج و تخت اگر بر دلت رای من تیر گشت ز خواب جوانی سرت خیره گشت شنیدی که دشمن به ایران چه کرد چو پیروز شد روزگار نبرد کنون خیر آزرم دشمن مجوی بر این بار گه بر مبر آبروی منه با جوانی سرم در فریب گر از چرخ گردان نخواهی نهی که من زان فریبند گفتار او بسی بازگشتم ز پیگار او تو را گر فریبت نباشد شگفت مرا از خود اندازه باید گرفت نرفتی هیچ با من سخن زاشتی ز فرمان من روی برگاشتی همان رستم از گنج آراسته، نخواهد شدن سیر از خاسته. از آن مردری تاج شاهنشهی، تراو شد سر از جنگ جستن تهی. در بینیازی به شمشیر جوی، به کشور بود شاه را آبروی. چو توس سفه پت رسد پیش تو، بسازد چو باید کم و بیش تو، گروگان که داری به بند گران همان در زمان بار کن برخران پرستار و از هرچه هست به زودی مران را به درگه فرست تو شو کین و آویختن را بساز از این در سخنها مگردان دراز جو تو ساز جنگ شبی خون کنی ز خاک سیه رود جیهون کنی سپه بد سرندر نیارد به خواب بیاید به جنگ تو افراسیاب وگر مهر داری برا نهر من نخواهی که خانت پیمان شکن سپه تو سر رد راده و بازگرد نی مرد پرخاش روز نبرد تو با خوب رویان برامیختی به بزمندر از رزم بگریختی نهادند بر نام بر شاه هیون پر برآورد و ببرید را چون نامه به نزد سیاوش رسید بر آن گونه گفتار ناخوب دید فرستاده را خواند و پرسید چوست از او کرد یک سر سخنها درست. به گفتان که با پیل تن رفته بود، ز توس و ز کابوس کاو بود. سیابش چو بشنید گفتار اوی، ز رستم غمی گشت و برتافت روی. ز کار پدر دل پرندیشه کرد، ز ترکان و از روزگار نبرد. همی گفت، صد مرد ترک و سوار ز شاهی چنین نامدار همه نیک خواه و همه بیگناه اگر شان فرستم به نزدیک شاه نپرسد نه, نه اندیشد از کارشان همان گه کند زنده بردارشان به نزدیک یزدان چه پوزش برم بداید ز کار پدر برسرم وریدون که جنگ آورم بی گناه، چنان خیره با شاه تورم سپاه جهاندار نپسندد این بد من، گشایند بر من زبان انجمن وگر باز گردم به نزدیک شاه به توس سپه بد سپارم سپاه از او نیز هم بر تنم بد رسد چپ و راست بد بینم و پیش بد نیاید ز سودابه خود جز بدی ندانم چه خواهد رسیدی زدی دو تن راز لشکر ز کندابران چو بهرام و چون زنگی شاوران بران رازشان خواند نزدیک خیش به پرداخت ایوان و بنشاند پیش که رازش به هم بود با هر دو تن از آن پس که رستم شد از انجمن به دیشان چنین گفت که از وقت بد فراوان همی بر تنم بد رسد بدان مهربانی دل شهریار به سان درختی پر از برگ و بار چو سودا به او را فریبنده گشت تو گفتی که زهر گزاگنده گشت شبستان او گشت زندان من، غمی شد دل و بخت خندان من. چنین رفت بر سر مرا روزگار که با مهر او آتش آورد بار. گزیدم بدان شور بختیم جنگ مگر دور مانم ز چنگ نهنگ. به بلخندرون بود چندان سپاه سپه بد چو گرسی وز کین نشسته به سغدن در اون شهریار پر از کینه با تیغ زن صد هزار برفتیم بر سان باد دمان نجستیم در جنگ ایشان زمان چو کشور سراسر به پرداختند گروگان و آن هدیه ها ساختند همه موبدانان نمودند راه که ما بازگردیم زین رزمگاه پسندش نیامد همی کار من، بکوشد به رنج و به آزار من. به خیر همی جنگ فرمایدم، بترسم که سوگند بگذایدم. به خیر همی جنگ فرمایدم، بترسم که سوگند بگذایدم. و را گرز بحر فزونیست جنگ، چو گنج آمد و کشور آمد به چنگ، چه باید همی خیر خون ریختن، چنین دل بکینند را بیختن. همی سرز یزدان نباید کشید، فراوان نکوهش به باید شنید.